گلسوم اکبری هستم، ساکن ساری. مر جنون دست داغه می دست نایه. شک ندارم خیلی هاتون با شنیدن و دیدن این تصویر به جای اینکه بترسید خندتون گرفت و یاد اون ویدیوها و میم‌های افتادین که اواخر شهریور 1402 توی فضای مجازی پر شد. دقیقاً همون موقع یه سری دختر مجرد براشون سوال شده بود، تعجب کرده بودن که اونا با این همه زیبایی و تحصیلات همچنان مجردن، اما قاتل امروز تونسته بود 19 بار عقد رسمی و 18 تا صیغه انجام بده. امروز قرار عاقبت دومین قاتل سریالی زن ایران رو بشنوید که لقبای تاریکی داره و مهمترینش بیوه سیاهه. به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید. من شهدخت هستم، راوی این پرونده، و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستی تا آخر این ویدیو کنارم باش. برای شناخت قاتل معروف و منفور امروز لازمه یه نگاهی به دوران کودکیش بندازیم، چون اتفاقاتی که توی اون دوران افتاده روی تصمیمات بزرگسالیش تاثیر منفی داشته. آخر ویدیو رازهای این قاتل رو برای گول زدن مردا براتون افشا میکنم. کلثوم اکبری متولد تیر سال 46 بود و توی روستای ملک‌آباد ساری به دنیا اومده بود. اونم توی یه خانواده‌ای که خیلی منسجم نبود. پدر و مادرش کشاورز بودن، 2 تا خواهر و برادر داشت و خانواده‌اش عملاً توجهی به بچه‌ها نمی‌کردن. چون مادرشون مدام از زندگی مشترکش با پدر بچه‌ها مینالید و اصلاً شوهرش رو دوست نداشت. پدرشون یه مرد بیخیال و خونه نشین بود که اصلاً اوضاع مالی خانواده براش مهم نبود، یا مدام توی قهوه خونه بود و چای خونه با دوستاش در حال حرف زدن بود، یا نهایتاً توی خونه خواب بود و هر چیزی که گیرش می اومد مصرف میکرد. کلثوم 9 ساله علاقه شدیدی به درس خوندن داشت، اما شرایط خانواده‌اش، چه اوضاع مالی چه اوضاع روانی خانواده، این اجازه رو بهش نمیده که بخواد بره و تحصیل رو شروع کنه و از طرف دیگه مدام توی خونه شاهد دعوای پدر مادرش و کتک خوردن مادرش بود و مجبور بود کمک مادر پدرش کنه، بره سر زمین و کار کنه، با وجود اینکه سنش برای کار کردن اصلاً مناسب نبود. یه جورایی میشه گفت مسئولیت این زندگی روی شونه های مادر کلثوم بود. این زن میرفت سر زمینای مردم توی خونه هاشون و مدام کار میکرد تا بتونه خرج خانواده رو در بیاره و طبیعیه که برای بچه هاش وقت کافی نداشته که بخواد روی تربیتشون، لباسشون یا حتی درسشون وقت بذاره. کلثوم بابت کمکایی که به مادرش میکرد، باهاش سر زمین کار میکرد، هیچ وقت پولی دریافت نکرد و عملاً یه جورایی کمک خرج خانواده بود، با وجود اینکه هنوز یه بچه کوچیک بود. یه شب بچه‌های این خانواده وقتی ناغافل وارد اتاق پدرشون میشن، با صحنه دلخراشی مواجه میشن. اونا جسد پدرشون رو میبینن که خودکشی کرده. همونجا کلثوم توی نگاه مادرش یه سردی و بی‌تفاوتی نسبت به مرگ پدرش میبینه و این مادر برای مرگ شوهرش یه قطره اشک هم نمیریزه، عزاداری نمیکنه و همه روستایی‌ها میگفتن مادر کلثوم تازه راحت شده. بعد از فوت پدر خانواده، مادر کلثوم 3 ماه بیشتر تنها نمیمونه و تصمیم میگیره با یکی از مردایی که از اهالی اون روستا بوده و وضع مالی خوبی داشته ازدواج کنه و از طرفی میشه گفتش که این بچه‌ها برای اون مرد یه جور تهدید محسوب میشدن، چون الان باید خرج اونا رو میداده و این بچه‌ها آرامشش و خلوتش رو با مادر کلثوم مختل میکردن. برای همین تصمیم میگیره دونه دونه این بچه‌ها رو از خونه بندازه بیرون. یکیشون رو میفرسته سر کار، با وجود اینکه یکی از بچه‌ها سن کمی داشته، یکی دیگه‌شون رو عروس میکنه و میفرسته خونه بخت و تنها کسی که نمیتونسته بفرسته سر کار، نمیتونسته عروسش کنه، کلثوم بوده. طبق گفته اطرافیان، کلثوم دختر تخسی بوده و مدام تلاش میکرده با بی احترامی و درگیر شدن با این ناپدری
اعتراضش رو به این ازدواج نشون بده، چون نمیتونست اونو جای پدرش بپذیره. اما این درگیری‌ها 2 سال بیشتر دوام نمیاره، چون طبق گفته های خود کلثوم اون عاشق پسر عمش میشه و تصمیم میگیرن با همدیگه فرار کنن تا اینجوری خانواده هاشون به ازدواج اونا رضایت بدن. اما بعد از یه مدت کوتاه با دخالت یکی از اطرافیان کلثوم اون مجبور میشه این پسر رو رها کنه و به عشقش پایان بده و بعد هم خانواده‌اش تصمیم میگیرن اونو تو سن 11 سالگی به عقد یه مرد دیگه در بیارن تا عشق و عاشقی یادش بره. در واقع اون مجبور میشه به یه ازدواج اجباری تن بده، اونم بدون عشق و با کلی نفرت از خانواده و مردا. اهالی روستا میگن کلثوم فقط یه شوهر عقدی داشته که همون شوهر اجباری اولش بوده و از اون صاحب یه پسر میشه. زندگیشون انقدر پر از مشکلات و سختی بوده که از کلثوم یه موجود بیرحم ساخته بود. اون دیگه نمیتونست این زندگی رو تحمل کنه، چون شوهرش درگیر مشکلات روحی و ذهنی بود. برای همین تصمیم میگیره شوهرش رو از سر راهش برداره، چون جوونیش توی این زندگی با این مرد داشت هدر میرفت. زیبایی و بر و روش رو داشت کم کم از دست میداد، اما با خودش فکر میکرد که همچنان خواهان خودش رو داره و اصلا براش مهم نبود که بعد از حذف شوهرش چه بلایی سر پسرش میاد. برای همین توی سن 32 سالگی توی سال 76 برنامه قتل شوهرش رو میچینه. به نظرش مسموم کردن بهترین راهی بود که هیچکس به اون مشکوک نمیشه. برای همین یه روز که شوهرش میاد خونه یه شربت درست میکنه و توی اون شربت چند تا قرص حل میکنه و به خورد این مرد میده. این مرد بعد از اینکه اون شربت مرگ و سر میکشه حالش بد میشه و میفته روی زمین. اون مرد توی لحظات آخرش مدام کلثوم رو صدا میزد. بهش میگفت کلثوم کمکم کن، دارم میمیرم. اما این زن با نگاه سرد و بیروحش مثل سالها پیش که مادرش ایستاده بود و به جسد پدرش نگاه میکرد، بالا سر شوهرش ایستاده بود و داشت جون کندن این مرد و با لذت تماشا میکرد. اواسط سال 77 کلثوم لباس عزای شوهرش رو از تن در میاره و تصمیم میگیره دوباره ازدواج کنه، اما این بار با یه مرد پولدارتر که زنش سالها پیش مرده، یکم مریضه و چند تا پسر داره. مشکلات زندگیشون دقیقاً از روزی شروع میشه که اون مرد تصمیم میگیره بابت نافرمانی‌های کلثوم اونو کتک بزنه و همه چیز به اینجا ختم نمیشه. پسرای این مرد هم بابت هر موضوع پیش پا افتاده‌ای کلثومو کتک میزدن. کلثوم از این مرد صاحب یه دختر میشه و نه تنها مشکلات زندگیشون کم نمیشه بلکه بیشترم میشه. ظاهرا توی اون روستا حرفای غیر اخلاقی زیادی پشت سر کلثوم زده میشده که مثلا با مردای زندار گرم میگرفته. در واقع اون داشت رفتارای خشن شوهرش رو تحمل میکرد تا اینکه شوهرش از بیماری که داشت فوت میشه. البته میگن کلثوم شوهرش رو کشته. بعدها روزی که میبرنش به اون روستا، پسرای شوهرش بهش میگن تو پدر ما رو کشتی. کلثوم هم خیلی آروم و خونسرد بهشون میگه بله من کشتمش. یادتونه روزایی که منو کتک میزدید؟ من الکل صنعتی رو ریختم توی دهن پدرتون و با بالشت خفش کردم. وقتی شوهر دومش فوت میکنه کلثوم دست بچهش رو میگیره، از اون روستا میره به یه روستای جدید و میگن حد فاصله ازدواج دوم و سومش اون صیغه یه مرد شده. و خب از اونجایی که این مرد هم یکی از ملاک‌های بزرگ آمل بوده، تلاش میکنه با خوروندن شربت مسموم اون رو هم به قتل برسونه. در واقع کلثوم قصد داشته اموال این مرد رو بالا بکشه و وقتی بچه‌هاش متوجه میشن که این زن قصد داشته پدرشون رو به قتل برسونه، ازش شکایت نمی کنن، چون کلثوم راضیشون کرده بود که اشتباه متوجه شدن. اون کاری نکرده و پدرشون اشتباه متوجه شده و فوراً دست بچه هاشو میگیره و از اون روستا هم میره
به یه جای جدید. کلثوم به قدری روابط اجتماعی قوی داشت که امکان نداشت یه جا ساکن شه و بره وارد یه محیط جدید مثل مسجد، مولودی یا روزه بشه و کنار یه نفر بشینه و باهاش دوست نشه. قشنگ زندگی و زیر و بم اون طرف و در می آورد. انقدر باهاش حرف میزد و سوال میپرسید تا بفهمه توی اون محل جدید و زندگی اهالی اونجا چی میگذره و از نظر اهالی این زن یه زن فوق‌العاده مهربون، خونگرم و مومن بوده. ولی شما باور نکنید، چون این زن یه بازیگر ماهر بود که با تظاهر و مظلوم نمایی تلاش میکرد فردی که جلوش نشسته رو متقاعد کنه، گول بزنه تا باهاش درد و دل کنه و بعد از اینکه باهاش درد و دل میکردن از دردای خودش میگفت تا طرف مقابل بهش ترحم کنه. بالاخره همه خانم‌های اون محل جدیدی که کلثوم توش ساکن شده بود متوجه میشن که این زن همسرش فوت شده و جالبیش اینه که به همه میگفت فقط یک بار ازدواج کرده و از بدشانسیش بیوه شده. همچنین بهشون میگفت از پس مخارج بچه‌هاش بر نمیاد، دوست داره دوباره شوهر کنه چون پدر و مادرش هم مردن و کساکاری نداره. خانمای دست به خیر محلم آستین بالا میزنن تا کلثومو دوباره شوهر بدن و یکی از رازهای موفقیت کلثوم توی پیدا کردن مردا دقیقاً همین زنای دست به خیر محله بوده، چون اونا بهتر از یه اپلیکیشن همسریابی عمل میکردن، اطلاعات کامل داشتن، آمار کل محله داشتن که کدوم مرد همسرش مرده. برای همین میرفتن سراغ خانواده اون مردا، بچه هاشون یا خود اون مردا بهشون پیشنهاد میدادن که یه زن مهربون و بساز و مومن هست که چند سالی شوهرش رو از دست داده، بی سرپرسته و سختی زیادی کشیده و نیاز داره تا با یه نفر دوباره ازدواج کنه. عزیزالله بابایی چند سال قبل همسرش رو از دست داده بود و بچه هاش بعد از مرگ مادرشون به خاطر اینکه پدرشون تنها نمونه تصمیم میگیرن که پدر دوباره ازدواج کنه و خب یه دوست مشترک کلثومو به این خانواده معرفی میکنه. عزیزالله و کلثوم اوایل سال 80 با هم ازدواج میکنن و بچه‌های عزیزالله میگن ما همش درگیر کار بودیم، راهمون دور بود و نمیرسیدیم مدام به اونا سر بزنیم. از طرف دیگه دوست داشتیم اونا با هم تنهاشن. توی این مدتی که اونا با هم زندگی میکردن ما کلن 5 بارم خونه اونا نرفته بودیم و هر بار میرفتیم اونجا چیزی جز احترام از این زن نمیدیدیم. تا حالا نشده بود با همون بد حرف بزنه یا به همون سردی نشون بده. اما شب یلدای همون سال این مرد به شکل عجیب و مرموزی فوت میکنه. پسر عزیزالله در مورد مرگ پدرش میگه وقتی پدرم یهو فوت شد ماجرای فوتش برای ما خیلی مرموز بود. نمیتونستیم باور کنیم که بیماری پدرم به حدی حاد شده که باعث مرگش شده. همچنین گفته مشغول برگزاری مراسم تدفین و عزاداری پدرم بودیم که یکی از آشناهای قدیمیمون با برادرم تماس گرفت که تسلیت بگه، اما سر حرف یهو باز شد و اون آقا به برادرم گفت که پدرشون چند وقت پیش یه خانومی رو صیغه کرده و زن صیغه‌ای پدرشون قصد جون این مردو کرده و تلاش کرده با خوروندن یه شربت مسموم به این مرد اونو به قتل برسونه. اما پدرشون متوجه شده که این شربت یه شربت معمولی نیست و از خوردنش امتناع کرده و بعد از اینکه متوجه شده این زن قصد جونش رو داشته ازش جدا شده. از اونجایی که میدونست که اونا هم پدرشون دوباره ازدواج کرده بین صحبتاش اسم زنی که صیغه پدرشون شده بود رو به برادر این آقا میگه خانومی که قصد جون پدرمو کرده بود اسمش کلثوم اکبری بود. با شنیدن این اسم برق از سر خانواده بابایی پرید، چون متوجه شدن زنی که قصد داشته پدر اون خانواده رو به قتل برسونه در واقع زن بابای خودشونه و الان بابت مرگ مشکوک پدرشون به یه جواب منطقی رسیده بودن. برای همین از کلثوم شکایت میکنن، به مراجع قضایی مراجعه میکنن و اعلام میکنن به مرگ پدرمون مشکوکیم. ماجرای اقدام نافرجام به قتل پدر دوستشون رو هم تعریف میکنن و مامورا کلثوم رو تحت تعقیب قرار میدن. شاید اگر همون موقع خانواده‌ای که به جون پدرشون سوء قصد شده بود از کلثوم شکایت میکردن، از قتل‌های بعدیش هم
جلوگیری میکردن و حداقل الان پدر خانواده بابایی زنده بود. یکی دیگه از بچه‌های آقای بابایی گفته فردای شب یلدا با همون تماس گرفتن، گفتن پدرتون توی بیمارستان بستری شده و وقتی خودمونو به بیمارستان رسوندیم و رفتیم پیش پزشکش ازمون پرسید پدرتون قرص مصرف میکنه؟ ما تعجب کردیم، گفتیم نه. اما این موضوع ختم به خیر میشه و بعد از 2 روز این مرد مرخص میشه و برمیگرده خونش و یکی از دختراش و کلثوم ازش پرستاری میکردن تا اینکه دختر این مرد براش یه کاری پیش میاد، مجبور میشه از خونه بره بیرون و چند ساعتی کلثوم با شوهرش تنها میشه و وقتی برمیگرده خونه متوجه میشه کلثوم مدام داره فریاد میزنه، تو سر و صورت خودش میکوبه و میگه پدرتون تموم کرد. اما واقعیت این بود که کلثوم توی این حد فاصلی که با شوهرش تنها شده بود توی شربت قرص ریخته بود و به خورد این مرد داده بود. زمانی که دخترش از خونه بیرون میره کلثوم یه حوله روی دهن اون مرد میذاره و اونو به قتل میرسونه. البته یه جاهایی گفته شده فقط شربت نبوده و توی خیلی از موارد از الکل صنعتی هم استفاده کرده. بعد از این حادثه کلثوم دوباره فرار میکنه، میره ساکن یه روستای جدید میشه. شاید از خودتون بپرسین خب این زن چرا انقدر ازدواج میکرد و بعد شوهراشو به قتل میرسوند؟ باید بهتون بگم که این زن بعد از به قتل رسوندن شوهراش طلب مهریه و ارث و میراث میکرده و انگیزه اصلیش در واقع پول بوده. سال 92 میر کمال یا همون میر احمد عمرانی 69 ساله که مثل کلثوم تیرماهی بود از طریق یه واسطه این زن بهش معرفی میشه. اون با کلثوم ازدواج دائم میکنه و کلثوم توی گرفتن شناسنامه جعلی و المثنا حرفه‌ای شده بود. برام سواله، واقعا نمیدونم که وضعیت تأهل افراد بعد از گرفتن شناسنامه المثنا توی ایران دوباره توی شناسنامه جدیدشون مگه ثبت نمیشه که انقدر راحت یه نفر میتونه گذشته‌شو پنهان کنه. این مرد قبل از ازدواجش با کلثوم ارثیه همه بچه‌هاشو داده بود، نه پول نقد نه زمینی داشت، اما بچه‌هاش برای اینکه کلثوم یه زن مهربون و از خود گذشته بود تصمیم میگیرن چون قراره کنار پدرشون بمونه 40 تا سکه به عنوان مهریه به زن پدرشون بدن. بعد از گذشت کمتر از 1 ماه میر کمالم به شکل مشکوکی از دنیا میره و علت فوتش سکته مغزی بوده و چون این مرگ مشکوک بوده برای بچه‌هاش تقاضا میکنن که جسد به پزشکی قانونی منتقل شه و توی گزارش پزشکی قانونی مینویسن که حین بررسی جسد یه مایع سفید رنگ توی معده این مرد پیدا کردن که میتونه به خاطر مصرف بیش از حد قرص بوده باشه. متاسفانه این خانواده قبل از اینکه پزشکی قانونی نتیجه نهایی رو اعلام کنه جسد پدرشون رو به خاک میسپرن، اما به صورت رسمی از کلثوم شکایت میکنن ولی بی نتیجه بود. بعد از مرگ میر کمال کلثوم موفق شد حقوق بازنشستگی این مرد رو به نام خودش بزنه چون زن رسمیش بود و از طرف دیگه تمام وسایل خونه حتی چیزهایی که مال خودش نبود رو با کمک داماد و دخترش از اون خونه بردن. حتی تا مدت‌ها کارت بانکی این مرد دست دختر و داماد کلثوم بود. بچه‌های خانواده عمرانی میگن ما گول قیافه مهربون و ظاهر آرومش رو خوردیم، ولی جالبه بدونید کلثوم با همین روش پدر بچه‌های خودش هم کشته بود و این بارم الکل و قرص رو با هم قاطی کرده بود و به خورد این مرد داده بود و میگن پسر 18 سالش هم شاهد قتل پدر خودش بوده، به اون هم رحم نکرده و اون پسر رو هم خودش کشته. خانواده عمرانی از همون روزای اول به کلثوم شک داشتن چون پدرشون یه بار بهشون گفته بود وقتی شما نیستین کلثوم تلاش میکنه به زور به خورد من قرص بده، در صورتی که پدرشون درگیر هیچ بیماری نبوده. روز حادثه این مرد تشنج میکنه و منتقلش میکنن به بیمارستان. توی بیمارستان به دخترش میگه من از کلثوم میترسم، اما دخترش با خودش فکر میکنه این زن برای پدر من چه خطری میتونه داشته باشه و حرف پدرشو
جدی نمیگیره. بعد از فوت این مرد بچه‌هاش به پلیس میگن ما از همون روزای اول به کلثوم مشکوک بودیم، اما بابت شکشون به این زن هیچ مدرک محکمه پسندی نداشتن. به خاطر همین پروندهشون توی دادسرای جنایی مازندران بلا تکلیف میمونه. خیلی جالبه که کلثوم یه بار به دختر و پسر این مرد گفته شرایط زندگیش توی گذشته انقدر سخت بوده و توی فشار مالی بوده که تلاش کرده خودشو به دیوونگی بزنه تا بره زیر نظر بهزیستی و اونا از نظر مالی تأمینش کنن. اما این دو نفر با شنیدن این حرفا فکر میکنن کلثوم داره باهاشون شوخی میکنه و حرفاشو جدی نمیگیره، اما این نشون میده که کلثوم چقدر بازیگر ماهری بوده. سال 95 کلثوم با اسماعیل بخشی 62 ساله آشنا میشه. در واقع یکی از آشناهای خانواده بخشی این زن رو به اونا معرفی میکنه و چون شخص معرفی کننده براشون خیلی قابل اعتماد بوده، اصلا در مورد گذشته کلثوم سوالی نمیکنن. این زن به عقد دائم اسماعیل در میاد و کلاً 2 ماه با هم زندگی میکنن و توی این مدت حقوق اسماعیل که چیزی نزدیک به 12 میلیون تومان می شده به نام کلثوم میشه. بعد از ازدواجشون از همون روزای اول اسماعیل کم کم دچار ضعف جسمانی میشه، در حدی که برای خوندن نماز صبحش با مشکل مواجه می شده، نمیتونسته بیدار شه. حتی بعد از چند هفته تشنج میکنه و برای چند روز به کما میره. اما بالاخره حالش بهتر میشه و برمیگرده خونه، ولی چند هفته بعد با بچه‌هاش تماس میگیرن، بهشون میگن پدرتون به خاطر مصرف بی‌رویه قرص قند حالش بد شده، دچار ضعف شده و فوت کرده. پزشکای اورژانس علت فوت این مرد رو تنگی نفس اعلام میکنن و بچه‌های اون هم نسبت به مرگ پدرشون مشکوک بودن. برای همین اونا هم از کلثوم شکایت میکنن، اما در نهایت باز هم این شکایت بی نتیجه میمونه. اسماعیل 12 تا سکه مهر کلثوم کرده بود و جالبه که 2 روز بعد از مرگ این مرد یه روز کلثوم بیدار میشه، به بچه‌های این مرد میگه به جای اون 12 تا سکه که مهریمه 3 میلیون پول نقد بهم بدید و بذارید ماشین لباسشویی و یخچال و وسایل خونه رو با خودم ببرم. اونا هم برای اینکه این زن آبروشون رو نبره و داستان و درگیری درست نکنه هر چیزی که میخواسته رو در اختیارش میذارن تا زودتر از خونه پدرشون بره بیرون. اسفند سال 99 کلثوم میره ساکنه یکی از روستاهای بابل میشه و توی اون روستا آقای 85 ساله‌ای به اسم یاور نعمتی که بهش مسیح میگفتن هم با پسرش توی یه خونه 2 طبقه زندگی میکرده. یکی از آشناهاشون توی بابل سرهنگ نظامی بوده. اون سرهنگ کلثومو به مسیح معرفی میکنه. قبل از مسیح پدرزن اون سرهنگ شوهر کلثوم بوده. البته مسیح بعداً متوجه میشه که کلثوم اون مرد رو هم کشته. مسیح میگه همسرش حدود 8 ساله که فوت شده و اون توی رودرباسی تصمیم گرفته که ازدواج کنه و اصلاً از چهره و ظاهر کلثوم خوشش نمی اومده. میگه من اصلا کلثومو نمیخواستم، اون ناسازگار بود، اهل بحث و دعوا بود و هر روز به بهانه دکتر رفتن از من پول میگرفت، میرفت شهر و این اواخر من داشتم تلاش میکردم جلوی این پول گرفتنا و از خونه خارج شدنا رو بگیرم. مسیح هم به این موضوع اشاره میکنه که سالها قبل خود کلثوم پسرش رو به قتل رسونده و الان یه دختر توی شهر داره که کلی حرف پشت سرشه و گاهی میرفته بهش سر میزده. مبلغ مهریه کلثوم توی این ازدواج زیاد نبوده. در واقع مسیح بهش وعده داده بود که اگر زن خوبی باشی و ازت راضی باشم برات طلا میخرم. یه شب حوالی ساعت 12 این زن با 2 تا لیوان توی دستش میاد بالا سر مسیح و بهش شربت میده، اما این مرد میگه به محض اینکه یه قلوپ از اون شربت خوردم احساس کردم گلوم میسوزه و دیگه ادامه ندادم. همون لحظه به کلثوم گفتم خودت هم بخور، که این زن هول میکنه، لیوانو از دست مسیح میگیره و میره توی آشپزخونه و هر 2 تا لیوانو
توی سینک خالی میکنه. همونجا مسیح متوجه قصد و نیت شوم این زن میشه، اما بروش نمیاره. خودشو میزنه به اون راه و تلاش میکنه یه جوری نشون بده که بی حال شده، داره از حال میره و چشماشو میبنده تا ببینه ریاکشن کلثوم چیه. مسیح میگه کلثوم با بالشت اومد بالای سرم، اونو گذاشت روی دهنم و تا اومد فشار بده هلش دادم اونور. یهو ترسید و دست باچه شد. با ساکی که لباسای همسر مرحومم و دخترم توی اون بود از خونه فرار کرد. فرداش پلیس رو خبر کرد. اونا اومدن صحنه رو بررسی کردن، صورت جلسه کردن، اما مداومتی توی تعقیب کلثوم نشد. همچنین مسیح میگه من میدونستم فقر فرهنگی و مالی دلیل این کارش بوده، اما نمیدونستم که اون یه قاتل زنجیره‌ای حرفه‌ایه. کلثوم توی این 6 ماهی که با مسیح زندگی کرد نه تنها ازش نگهداری نمی‌کرد، بلکه مدام باهاش بحث و دعوا را مینداخت و علت اصلیش هم این بود که مسیح از اون مردایی بود که به دستورات کلثوم به هیچ عنوان گوش نمیداد و مسیح میگه کلثوم از اون زناییه که به هیچ عنوان تمیز نبوده، به هیچ طهارت و پاکی هم اعتقاد نداشته. البته میگه با بچه‌ها خیلی مهربون بود و زبون چرب و نرمی داشت و همین باعث شده بود که هیچ کس بهش شک نکنه یا فکر نکنن که این زن قصد جون منو داره. 2 ماه بعد از این جریان کلثوم دوباره میره در خونه اونا، اما راهش نمیدن و از همه عجیبتر اینه که اونو تحویل پلیس هم نمیدن و ازش شکایت هم نمیکنن. متاسفانه توی روستاها مردم خیلی متفاوت رفتار میکنن نسبت به کسایی که توی شهر زندگی میکنن و نمیشه گفت این بده. در واقع اونا به خاطر اینکه افراد ساده و مهربون و مهمون نوازیان، در خونشون به روی همه بازه، با همه حرف میزنن، با همه گرم میگیرن و اصلا به این موضوع فکر نمیکنن که این مهمونی که داره وارد خونشون میشه یا این تازه عروس امکان داره یه قاتل سریالی باشه. اواخر سال 1401 یه آقایی که در واقع شغلش این بوده زنای بیوه رو به آقایون معرفی کنه و در ازاش یه شیرینی بگیره، کلثوم رو به غلامرضا بابایی معرفی میکنه. این مرد 82 ساله توی تیر 1402 کلثوم رو عقد موقت میکنه و کلثوم هم قبول کرده بود که توی هر شرایطی مراقب این مرد باشه. در مقابل بچه‌های غلامرضا هم قبول کرده بودن 40 تا سکه مهر این زن کنن. همچنین در طول مدت 42 روزی که این زن با پدرشون زندگی میکرده تعداد زیادی علنگو و لباس و لوازمی که نیاز داشته رو براش خریدن. کلثوم یه شب 100 تا دونه قرص قند رو توی آب حل میکنه و بعد به خورد این مرد میده و لحظه‌ای که این مرد از حال میره با یه حوله میره سراغش و اونو خفه میکنه. بچه‌های غلامرضا میگن ساعت 5:30 صبح با ما تماس گرفتن که بریم خونه پدرمون. بهمون گفتن حالش بده. وقتی رسیدیم اونجا اورژانس هم اونجا بود و متاسفانه بهمون اعلام کردن پدرتون سکته قلبی کرده و فوت شده. اما از اونجایی که غلامرضا بیمار بوده و بچه‌هاش احتمال میدادن که ممکنه به خاطر کهولت سن پدرشون فوت کنه یا حتی بر اثر بیماری، احتمال نمیدن که این مرگ ممکنه یه مرگ مشکوک باشه و تقاضا نمی‌کنن که جسد منتقل بشه به پزشکی قانونی. برای همین کلثوم از ورثه غلامرضا طلب مهریه 500 میلیونیشو میکنه و اونا هم از این زن شکایت میکنن و بهش میگن ما پولی به تو نمیدیم. وقتی پلیس کلثوم رو احضار میکنه این زن به پلیس میگه این خانواده برای این از من شکایت کردن که من مهریه 500 تومانیم که حقم بوده رو ازشون طلب کردم. اما بین صحبتاش یه سری ضد و نقیض‌گویی داشته که پلیس بهش شک میکنه و از طرفی احساس میکنه این زن داره یه چیزی رو پنهان میکنه. فوراً اطلاعات و سوابق این زن رو بررسی میکنن و پیگیر خانواده هایی میشن که کلثوم قبلاً باهاشون در ارتباط بوده یا باهاشون وصلت کرده. همونجا متوجه میشن چند تا از اون خانواده ها از کلثوم شکایت کردن ولی پرونده هاشون به خاطر نداشتن مدارک کافی بی نتیجه مونده. با بازجویی درست حسابی از این قاتل سریالی 56 ساله که کابوس مردای مازندران
نگرانی بود شروع کرد به اعتراف و گفت دست به قتل 7 مرد زده. اما بررسی ها نشون میداد که اون توی این سالها 13 تا شوهر صیغه‌ای داشته که همشون جونشون رو از دست داده بودن و برای همین احتمال دادن آمار قربانیاش بیشتر از 7 نفر باشه. در واقع پلیس محمودآباد این زن رو به خاطر قتل شوهراش دستگیر کرد و آخرین شوهرش یه مرد 82 ساله بود که میگفتن بر اثر سکته فوت کرده، اما اطرافیانش بر این باور بودن که این مرد به قتل رسیده. شوهر آخرش به بچه‌هاش گفته بود که کلثوم مدام تلاش میکنه به زور به من قرص قند و قلب بده و هر وقت برای من شربت درست میکنه من بیحال میشم و از هوش میرم. در نهایت کلثوم اعتراف میکنه که به صورت موقت با مردایی که بالای 70 سال بودن ازدواج میکرده و بعد از 2-3 ماه زندگی مشترک با خوروندن قرص، الکل صنعتی و خفه کردن اونا رو میکشته تا بتونه از اونا یه پولی به دست بیاره. اعترافات این زن جنایتکار نشون میداد که در نگاه اول از دید پزشکای محلی علت فوت شوهرهاش نارسایی قلبی، سکته و مشکلات اینچنینیه، اما وقتی این الگو مدام تکرار میشه توجه نهادهای امنیتی و قضایی رو به خودش جلب میکنه. بررسی‌های دقیق تر نشون میداد این زن با استفاده از ترکیبی از داروهای دیابت، فشار خون آرامبخش، مکملای جنسی، قربانی خودش رو به مرور و بدون جلب توجه به سمت مرگ میکشیده. در واقع دوز دارو جوری تنظیم شده بود که مرگ قربانی‌ها طبیعی به نظر برسه و سالها بتونه این قتل‌ها رو پنهان کنه. کلثوم مرگ تدریجی با دارو رو به عنوان روش اصلی قتلاش انتخاب کرده بود و این نشون میده فوق‌العاده باهوش بوده و میخواسته رد پای کمتری از خودش به جا بذاره. ذهن حسابگری داشته اما عواطف توی این زن مرده بود و خب با بررسی مشکلات کودکیش میشد به این رسید که اینا اثرات کودک آزاری، طرد شدن از طرف خانواده و ضربه های روانی شدید بوده. این قاتل قتلاشو از روی هیجان آنی انجام نمیداده، بلکه قتلاش کاملا هدفمند با نقشه و برنامه‌ریزی بلند مدت صورت می گرفته و میشه گفت اون یکی از نمونه های نادر از قاتل های سریالی زن توی دنیا و تاریخ جنایی ایرانه. پرونده کلثوم اکبری یه پرونده ساده و معمولی نیست، بلکه ترکیبی از هوش تبهکارانه، برنامه ریزی بلند مدت و نقاب اجتماعی موفقه. چیزی که برای همه عجیب بود این بود که کلثوم اصلاً مدرسه نرفته، سواد نداشته، تحصیل نکرده، ولی در مورد علم پزشکی یه سری اطلاعات داشته، بدن انسان رو میشناخته، ولی مشخص نیست که این اطلاعات رو از کجا به دست آورده. کلثوم رو میفرستن پزشکی قانونی تا این ادعا که گفته دچار جنون آنی شده رو بررسی کنن، ببینن واقعا جنون بهش دست داده یا داره ادعا میکنه و میخواد از زیر جرمایی که مرتکب شده فرار کنه. اما بعد از بررسی مشخص میشه که از سلامت روان کامل برخورداره و یک کوچولو افسرده است. در مورد انگیزش برای قتل ها گفته تمام این کارها رو برای پول انجام داده و بررسی ها نشون داده تمام اون پولا، املاک و تمام چیزهایی که به عنوان مهریه از اون ازدواج‌ها و قتل شوهرش به دست آورده رو به نام دخترش واریز کرده. چه مادر مهربونی. بعد از گذشت 10 ماه از دستگیریش مشخص شد که ایشون دچار جنون آنی نشده، از IQ بالایی برخورداره و توی زندانم اعتراف کرده که قتل پسرش هم کار اون بوده و به مرگ طبیعی نمرده. در واقع کلثوم به اطرافیانش گفته بود که پسرش درگیر سرطانه و بعد از یه مدت پسرش که فوت میشه همه فکر میکردن بر اثر بیماری مرده. هیچ کدوم از اولیای دم این پرونده قصد نداشتن رضایت بدن و خب نکته اصلی این بود که خودش هم نمیدونست دقیقاً چند نفر رو به قتل رسونده. گاهی میگفت 13 نفر، گاهی میگفت 15 نفر، اما آخرین آمار 11 فقر قتل اعلام شده. تعداد دقیق شوهرای عقدی و صیغه‌ایش هنوز به صورت رسمی اعلام نشده. در حال حاضر این پرونده بیشتر از 73 تا شاکی داره که تعدادی از اونا اولیای دمن و بقیهشون ورثه اولیای دمی که فوت شدن. توی دادگاهش تلاش کرد از پذیرفتن اتهامهاش تفره بره، اما به محض اینکه فیلم
بازسازی صحنه‌های جرمو که توسط خودش بازسازی شده بود پخش کردن همه رو گردن گرفت و گفت ادعاهای قبلیش صحت داشته، اما مدام تلاش میکرد با تظاهر و مظلوم نمایی کاری بکنه که مجبورش نکنن در مورد جزئیات قتل‌هاش بیشتر صحبت کنه. اون در جواب سوال قاضی گفت من اگه میدونستم کار به اینجا میرسه اصلا این کارا رو نمیکردم. وکیل کلثومم توی پایان در دفاع از اون گفت به نظرم وضعیت روحی و روانی متهم نیاز به بررسی بیشتر داره، چون از دید وکیلش کلثوم آسیب‌های زیادی داشته که میتونسته بر اثر بیماری روانی دست به این جنایت‌ها زده باشه و خیلی جالبه که ایشون گفتن اصلاً کلثوم پسرش رو به قتل نرسونده و خیلی چیزا در مورد کلثوم شایعه است. اما توی این قسمت دادگاه یکی از اولیای دم به حرفای این وکیل اعتراض میکنه، میگه این خانوم داروهای تخصصی دیابتو با داروهای جنسی قاطی میکرده، چند نوبت به خورد مقتولین میداده جوری که اونا اوور نکنن. نقشه هایی که این زن کشیده فوق‌العاده ماهرانه بوده که تونسته این همه خانواده سرشناس و فریب بده و باعث شه اونا نرن ازش شکایت کنن. چطور ممکنه چنین نقشه هایی از یه آدم مجنون بر بیاد؟ وکیلش توی یه مصاحبه انگیزه مالی و مهریه گرفتن از مردا رو کلاً رد کرده و گفته کلثوم بیمار روانیه، دوست داشته ازدواج کنه، دلش میخواسته خانوم یه خونه باشه و در نهایت هم هیچ مهریه و پولی گیرش نیومده و الان فوق‌العاده فقیره. حرفای وکیلش تناقض داره. اون میگه به نظرم کلثوم باید دوباره از نظر روانی بررسی شه، چون انگار بدون اراده مرتکب این قتل‌ها شده و موقع حرف زدن از حادثه ها چیزی یادش نمی اومده. در صورتی که اون 11 تا قتل و حتی قتلی که 20 سال پیش مرتکب شده بود رو بازسازی کرده بود برای پلیس با جزئیات کامل، یعنی حتی نوع لیوان شربت و جای قرار گرفتن وسایل خونه و جهت دراز کشیدن مقتولینش رو کاملا یادش بوده. وکیلش گفته من به هیچ عنوان از کلثوم اکبری نمی ترسم، چون این زن فوق‌العاده مهربون و گوگولیه. توی زندانم خیلی دوستش دارن و بهش میگن ننه کلثوم. وقتی دادگاه برگزار میشه و حکمش اعلام میشه این زن متوجه حکمش نمیشه و اونام براش توضیح نمیدن چون درگیر مشکل قلبی شده و زمانی که توی زندان بوده تا دادگاه دومش برگزار شه دچار سکته قلبی میشه. برای همین مراعات حالشو میکنن و بهش نمیگن چه حکمی براش صادر شده. در مورد نحوه خرید داروها و نگهداریشون هم گفته همه اون داروهای خودم بوده و اونا رو توی یخچال نگه می داشتم و بالاخره بعد از 2 سال حکم نهایی این پرونده صادر شد. اتهام کلثوم 11 مورد قتل عمد و 1 مورد شروع به قتل بود که به دلیل اعلام رضایت اولیای دم یکی از مقتولا قضات کلثومو به 10 مرتبه قصاص محکوم کردند. همچنین در مورد شروع به قتل محکوم به 10 سال حبس شد، اما وکیلش قصد داره به رأی دادگاه اعتراض کنه. بعد از منتشر شدن خبر این پرونده خانواده قربانی‌ها خیلی اذیت شدن، چون در واقع مردم داشتن از قاتل این پرونده یعنی کلثوم اکبری جوک می ساختن، میم درست می کردن و با این قضیه شوخی می کردن و خانواده ها میگن وقتی ما این اخبار، این شوخی ها و این تمسخرها رو توی فضای مجازی می دیدیم بیشتر داغمون تازه می شد. کلثوم اکبری قتلاشو توی جاهای مختلفی مرتکب شده بود، مثل ساری، نکا، محمودآباد، بابل، قائم شهر و این پراکندگی جغرافیایی باعث شده بود که قربانیاش دیرتر شناسایی بشن و پلیس تا مدتها به وجود یک قاتل زنجیره‌ای حتی فکرم نمی کرد. هرچند انگیزه اصلی این قتلا به ظاهر دریافت مهریه و اموال و پول اعلام شد، اما بعضی از روانشناسا و کارشناسای جنایی احتمال میدن که کلثوم اکبری ترومای ناشی از خشونت خانگی، انتقام پنهان از مردا یا اختلالات روانی داشته و جالبیش اینه که تمام اموالی که به دست آورده رو به نام دخترش منتقل کرده و هیچ
هیچ گونه فعالیت تجاری یا زندگی اشرافی برای خودش درست نکرده. همچنین وکیلش گفته که دختر کلثوم با اون قطع ارتباطه و هیچ نقشی توی پرونده ها نداشته. این پرونده نه تنها از نظر جنایی مورد توجه قرار گرفت، بلکه یه سری از خلاهای اجتماعی، روانی و حقوقی توی زمینه ازدواج موقت و ضعف‌های نظارتی روی ازدواج سالمندان رو نشون داد. برای خیلی ها سواله که راز جذابیت کلثوم در واقع چی بوده برای مردا که حاضر می شدن با این سن، با این شرایط و این ظاهر انقدر براش هزینه کنن، مهریه بهش بدن و بهش راحت اعتماد کنن. علت این که همیشه کلثوم خواهان داشته این بوده که با یه سری از خانوم ها و آقایون که نمیدونم اسم شغلشون رو چی میشه گذاشت در ارتباط بوده و کار این افراد این بوده که اونو به پیرمردای پولدار و مجرد معرفی میکردن و یه شیرینی از کلثوم و اون افراد میگرفتن. دوم این که مردای همدوره خودش عاشق این بودن که حس نیاز رو توی یک زن ببینن و مثل مردای الان نبودن که از زن مستقل خود ساخته یا زنی که حتی توی هزینه ها کمکشون کنه و یا حتی خرجشون کنه خوششون بیاد یا جذبشون بشن و میشه گفت هر چی زن رو ضعیفتر، ناتوانتر ببینن که بتونن بیشتر زیر پر و بالش رو بگیرن، بهش ترحم کنن و اونو مطیع خودشون کنن، بهشون حس لذت بیشتری میداده و کلثوم هم این حس رو براشون ایجاد میکرد. مدام از بدبختیاش و سختیاش میگفت و این باعث میشد این زن براشون ارزشمندتر باشه، چون به خودشون خیلی راحت اجازه میدادن هر بلایی که دلشون میخواد سر این زن بیارن، مثل کتک زدن یا بیرونش کردن از خونه. سوم این که کلثوم خودش رو به مردم یه زن مومن و نمازخون نشون داده بود که روزه و عبادتش ترک نمیشد و مردم بر این باور بودن که این زن از خدا میترسه، دین و ایمون داره، پاک و تمیزه، پس میشه بهش اعتماد کرد. البته که فوق‌العاده چرب زبون بوده و میشه گفت یه جورایی یه روانشناس تجربی بوده، کاملا میدونسته که با چه سنی چه جوری صحبت کنه تا بتونه تو دل اون طرف بشینه و اعتماد اون فرد رو جلب کنه. نکته مهم و ظریف موفقیتش توی جذب همسر در واقع این بوده که از زندگی‌های گذشتش، همسرای قبلیش مدام جلوی همسر فعلیش و خانواده و بچه‌های اون مرد بد میگفته، اما از شوهر فعلیش جلوی فامیل و بچه‌های اون مرد مدام تعریف میکرده و میگفته خدا حاج آقا رو حفظ کنه، اگه نباشه من میمیرم، چقدر مرد خوبیه. و همین باعث میشد که افراد اون خانواده به نیت کثیف و پلیدش شک نکنن. در کل این قاتل 58 ساله 10 سال حبس گرفته که احتمالش هست به این زودی ها شاهد قصاصش نباشیم و مثل علی اکبر خرمدین ممکنه توی زندان فوت کنه و کار به قصاص و چوبه اعدام نرسه. اما خانواده مقتولین همچنان دارن تلاش میکنن تا این قاتل سنگدل رو پای چوبه اعدام ببینن. جالبه بهتون بگم بعد از پخش شدن تصاویر کلثوم توی دادگاه آخرش یه سری از مردم تعجب کردن که چطور ممکنه این زن توی زندان هم سرحالتر شده باشه هم جوونتر و خیلی ها میگفتن زندان به کلثوم ساخته، ای کاش زودتر میرفت توی زندان، چون الان اونجا دغدغه فکری و مالی نداره، خرجش رو دولت میده و اگر زودتر رفته بود الان شاهد قتل‌های کمتری بودیم. ممنونم که تا این لحظه کنارم بودید و بی‌صبرانه منتظر شنیدن نظرات کارشناسانتون توی کامنت ها هستم. اگر تا این لحظه این ویدیو رو لایک نکردید از همین پایین میتونید این ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید، کانال رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو هایپ کنید. بهتون پیشنهاد میکنم ویدیوهای قبلی کانال رو از دست ندید و مرسی.